دوستان ادامه بدیم این بحث انقلاب مشروطه و مقدماتی که داره، ببینیم که داستان به چه شکلی جلو میره. خب تا اینجا یه مقدمه گفتیم که وضعیت مردم چه بود، دخالت‌های خارجی چه بود، کشاورزی، صنعت، قراردادها، حق امتیازها. حالا میخوایم بریم به این سمت که در واکنش به این وضعیت که مردم میخوان سرنوشت خودشون رو به دست بگیرن چه ایدئولوژی های انقلابی داره تولید میشه. اول با ایدئولوژی های ملی صحبت میکنیم، یعنی گفتمان های ایده یعنی ایدئولوژی به معنی آیدیا، به معنی ایده، لوژی به معنی شناخت، ایده شناسی. یعنی این انقلاب چه ایده ای رو روی میز گذاشته بود. شما هرگز بدون ایده نمیتونی انقلاب بکنی، نمیتونی مردم رو جمع بکنی. وقتی میخوای کنش سیاسی بکنی یک ایده ای باید داشته باشی. بنابراین ایدئولوژی هیچ کلمه خطرناک و بدی نیست. ایدئولوژی های بنیادگرای اسلامی بله بدن، ولی ایدئولوژی لیبرال کجاش بده؟ ایده شناسی لیبرال آزادی ها رو در دنیا آورده. این ایده ای که الان میخوام بررسی بکنم ترکیبی از لیبرال و ملیگرایی هست و چند نفرشون رو اسم میاریم، مثل آقای میرزا ملکم خان. تولید یک ایدئولوژی ملی. ادامه میدم از کتاب دانشگاه کمبریج. تمام بحثایی که توی مطالعه میکنم بر اساس 2 منبع از دانشگاه سرفراز کمبریج، از بهترین پژوهشگران دنیا هستن اینها. پس از جنگ‌های ایران با روسیه و بریتانیا و با نفوذ اقتصادی فزاینده اروپاییان، تلخکامی در میان نخبگان ایرانی افزایش یافته بود. ما جنگ کردیم با روسیه و بریتانیا، شکست خوردیم و به لحاظ اقتصادی هم که در چنبره اون قراردادها قرار گرفتیم و ایرانیان در وضعیت حقارتباری هستند. دیپلمات هایی که در خارج از کشور زندگی کرده بودند، به ویژه در امپراتوری عثمانی و روسیه، شاهد مزایای اصلاحات و عملکرد یک نهاد سیاسی مدرن بودند که انسجام ملی را در برابر طمع‌های خارجی قرار میداد. برخی از اینان اصلاح طلب شده بودند و سعی می‌کردند از نفوذ خود به عنوان وزیران یا مشاوران شاه استفاده کنند تا تغییرات را از درون سیستم ترویج کنند. برخی دیگر ناامید شدند و موضعی آشکارا اتخاذ نکردند. دیگران مسائل دینی را در مرکز گفتار و دیسکورس سیاسی خود قرار دادند. خب ببینیم بعضی از اینا کیه. فرض کنیم میرزا ملکم خان که ایشون به عنوان یکی از روشنفکران مهم تاریخ انقلاب مشروطه میشناسن. اینها را افسانه زدایی کردن ازشون مهمه، چون این افراد حرفای خوبی زدن و کارهای خوبی کردن، اون جنبه‌های منفیشون رو نمیبینن. میرزا ملکم خان شخصیتی بحث برانگیز داشت. نقش بیدارگر به سوی مدرن سازی و مشاور شاه را ایفا می‌کرد. او همچنین به عنوان فردی فاسد توصیف شد که سعی می‌کرد از نقش خود به عنوان واسطه سود ببرد. واقعیت چیه؟ واقعیت اینه که هر دوش درسته. آقای میرزا ملکم خان که از روشنفکرانی بود که لیبرالیسم و ملیگرایی رو می‌آورد، چون همزمان تو سیستم حکومتی بود، هر وقت یه مایتیله‌ای میتونست به دست بیاره نه نمیگفت. یاد گرفت تاریخ جلو میره. ما چیزی به نام قدیس و پرفکت و به محض اینکه نفع شخصی اوکی بشه هممون اهل بخیه. این حقیقتیه دیگه. یه زمانی بایستی ما بالغ بشیم. بنابراین خیلی از این شخصیت‌های اصلاحگر مشروطه که وارد میشی، هر بار که آبی دیدن شنام کردن، زیر آبی هم رفتن و اینا شخصیت‌های خاکستری هن. اینطور نیست که چون مثلا مخالف استبداد بودن دیگه همش خوب بودن. نه آقا، بعدش هم اینایی که تو سیستم بودن اصلاح طلب بودن، دو سر بازی میکردن. شما نمیتونی که تو اون سیستم ها باقی بمونی. اگه کاملا آدم خوب و حق طلبی باشی، سیستمی که مدام داره شکنجه میکنه، کشتار میکنه، یک حالت کاملا استبدادی فاسده، خود حضور تو در اونجا یه مقداری بحث برانگیزه دیگه. ببینید این وضعیت چیه. البته ایشون، من سرچایی که کردم، بیشتر ایرانی‌ها اینو آدم خیلی خوشنامی میدونن، ولی این کتاب به اختلاس‌هاش هم اشاره میکنه که جالب توجهه. او در خانواده ارمنی متولد شد و به اسلام گروید، یا بهتر است بگوییم به نوعی از انسانگرایی ماسونی. انسانگرایی ماسونی با اشاراتی از اسلام. فراماسون ها افرادی بودند که یه سری ایده های نو داشتن در اروپا، در گذر از رنسانس کمک کردن، یک نهادهایی رو درست کرده بودن، سازماندهی ها رو کرده بودن. این روشنفکران ایرانی هم که رفته بودن اروپا رو دیده بودن، می اومدن تو ایران همونا رو دوباره ایجاد میکردن.
فراماسونی به خودی خود چیز بدی نیست، برخلاف اون همه حرفای اندیشه های تئوری توطئه‌ای که در موردش میدن. فراماسون ها از مهمترین کنشاشون چی بوده؟ کمک به همین عبور از استبدادها و تاریکی‌های حماقتبار در اروپا بوده. اینا سمت درست تاریخ بودند در اون مقطع و اینها هم رفتن همون مطالب رو یاد گرفتن و اومدن تو ایران خواستن اجرا بکنن. میگه انسانگرایی ماسونی با اشاراتی از اسلام. پس این آقای لیبرال ملیگرای ما آخرش یه دستی هم تو اسلام داره متاسفانه. چرا؟ چون باباش یه مقداری مسلمان زاده بوده دیگه. تا اون اسلام رو از خودش بکنه خود زمان میبره. او به مدت 7 سال تحت نظر پدران مخیتاریست در فرانسه تحصیل کرد. بعداً با انجام ترجمه‌هایی برای مدرسه جدید دارالفنون که از معلمان اروپایی استفاده می‌کرد، نوشته‌های طنز و رساله‌های سیاسی در حمایت از اروپایی سازی نوشت. خیلی طبیعیه. ببینید این بخشی از روشنفکران ایرانی انقلاب مشروطه رو نیروهای مختلفی انجام میدن. بخششون اسلامیون و علما هستن، بخششون هم لیبرال‌ها و ملیگراها هستن. این لیبرال‌ها نگاه می‌کنی اکثرشون چی هن؟ رفتن غرب دیدن، رفتن یعنی هیچ کار عجیبی نکردن. در فرانسه کلی قبلش در امریکا و انگلستان انقلاب‌هایی شده، همونو کپی پیست که بکنی میشه گفتمان اینا. یعنی اینی که فکر کنی اینا خرق عادت کردن، نه، رفته طرف غرب و دیده، رساله های انگلیسی هم بلد بوده فول، رساله های اونها آورده به ایرانی گفته. این بوده. میبینی رفته فرانسه تحصیل کرده و اینا. پس از همراهی با مأموریت فرخ خان غفاری به فرانسه، جایی که آنها در سال 1857 معاهده پاریس را با بریتانیا امضا کردند، او یک باشگاه مخفی شبیه ماسون‌ها درست کرد به نام فراموشخانه که توانست افراد برجسته از جمله برخی از اعضای روحانیت شیعه را نیز جذب بکند. گفت ما رفتیم اروپا، هیچ چیزایی یاد گرفتم من. اونم اینه که می‌خوایم تغییر ایجاد کنیم، باید نهاد درست کنیم. آقا سازماندهی میخواد. بلند شید یه نهاد مخفی درست می‌کنیم، با هم دیگه گپ و گفت سیاسی می‌کنیم. نهادسازی باید بکنیم. اروپایی‌ها می‌کار کردن. اونا بهش میگن که فری میسنری یا فراماسونری، ما بهش میگیم فراموشخانه. میشینیم بحث‌های روشنفکری غربی‌ها رو خوب ترویج میدیم و اینا میشن یه سری نهادهای ما. ناصرالدین شاه اعتقاد داشت این باشگاه‌ها، اولش این جامعه مخفی نبوده ها، ناصرالدین شاه باور داشت که این باشگاه‌های فراموشخانه به دنبال انقلابی کردن و یک جامعه جمهوری خواه هستند. پس آنها را منحل کرد و ملکم خان را به عثمانی تبعید کرد. این آقای میرزا ملکم خان فکر کرده بود که مثلا ایران هم جای قرتی بازی هست. میخوای برای من روشنفکر بازی در بیاری؟ اونش برو عثمانی، ضرورت هم زیاد نکن. تبعیدش کرد به عثمانی. خب ببینیم اینا میرن در خارج کشور محل اثر میشن. در استانبول ملکم با میرزا حسن خان سپهسالار و سفیر وقت ایران در عثمانی دوست شد. ببین این نکته جالبیه. در درون سیستم ناصرالدین شاه و قاجار ما سیاستمداران اصلاح طلب داریم. اصلاح طلبها کیان؟ هم با قدرت ناصرالدین شاه و قاجارن، هم هی میگن آقا بیا تو رو خدا به خاطر یه خود پیشرفت، یه خورده آبرو اینا بیا کشور اصلاح کنیم. این چه وضع مسخره تو کشور داری؟ نهاد درست بکنیم، قوه قضاییه مستقل درست کنیم، بانک درستایی بذارید، با حالت عصر تیرکمونشاه که نمیتونی کشور رو اداره بکنی. این افرادی که اصلاح طلبان حکومتی بودن، مثل اصلاح طلبای ما نبودن، اینا خیلی دیگه فرومایه‌ان. اینایی که امروز تو ایران مثلا محمد خاتمی و روحانی و اینها دیگه پست ترین نوع اصلاح طلبن که تاریخ خودش دیده. اینا انقدر پست نبودن. یعنی وقتی نگاه میکنی به اصلاح طلب‌های دوره ناصرالدین شاه، درسته که دو سر بازی میکردن، با قدرت بودن و اینا، ولی واقعا الان تو این داستان میبینی که منشأ اثرات مهمی هم میشن. یکیشون که همین آقای میرزا حسن خان سپهسالاره که یکی از وزرای مهم شاه میشه، بعداً میشه نخست وزیر، ولی اینجایی که هستش سفیر وقت ایران در عثمانیه. پس یک آدم اصلاح طلب دیگر رو به نام میرزا ملکم خان تبعیدش کردن به کجا؟ به عثمانی که در استانبول باشه. یه سفیری داره ایران اینجا به نام آقای سپهسالار، میرزا حسن سپهسالار، و ایشون
با این فرد دوست میشه، میگه زیاد ناراحت نباش و اینا، میدونم تو میخوای چه اصلاحاتی بکنی، منم به تو اعتقاد دارم. و پس از آن که سپهسالار در سال 1871 نخست وزیر می شود، ملکم خان را به تهران دعوت می کنند تا به عنوان مشاور خود خدمت کنند. ملکم خان در چندین مذاکره برای اعطای امتیازات به اروپایی ها شرکت می کند. علاوه بر مذاکرات رسمی با شرکت های خارجی، او مانند هر کسی دیگری در آن زمان برای نفع شخصی خود اقداماتی می کند. بخوانید اختلاس. یعنی این آقای لیبرال ملیگرای تا بیخش بچه‌ای باحال، زمانی که میره با خارجی ها مذاکره بکنه برای امتیازات که کشور رو بفروشن، یه پولی هم میذاره جیب خودش. اشکالی داره؟ به نظر من نه. عالی، این کارا اصلا درخشانه. پس این جنبه لیبرال ها و ملیگراها، بعد میری اسلامی رو میخونی بو فاضلاب میدن، آشغال، یعنی اعتقادات کلاهبرداری دیگه. اسلام یعنی کلاهبرداری. پس این افرادی هم که خیلی هاشون انقلاب مشروطه رو ایجاد کردن، رو خود اینا اگه چک و بالانس نباشه، اینا هم آدمای پدرسوخته‌ای در میان دیگه. پس ما هیچ چیزی در تاریخ به نام آدم‌های پرفکت و اینا نداریم. این آقای میرزا ملکم خانه که اول میخواد ایران رو به سمت خوبی ببره، بعد که میره با حکومت میبینه بحث بخور و همه فاسدن، ایشون هم توی یکی از اون مذاکرهایی که تو با خارجی‌ها میکنه که مثلا بخشای از امتیازات اقتصادی رو به خارجی‌ها بدن، یه زحمتی که میکشه 2000 کاسبی کنه خودش، اختلاسی هم دور هم انجام میدن. در سال 1873 او به عنوان وزیر مقیم با اختیارات کامل، پلنی پوتنشیاری، یعنی کسی که وزیر مختار بهش میگفتن، وزیر مختار شنیدید حتما. وزیر مختار یعنی کسی نماینده شاه هستش، کامل همه چی اختیارات داره. به عنوان وزیر مختار به لندن فرستاده شد تا بخشی از مشکلات لغو امتیاز رویتر را حل بکند و تنها برای بازدیدهای کوتاهی به ایران بازگشت. با این حال یک رسوایی اختلاس باعث شد او مقام دیپلماتیک خود را از دست بدهد. همین آقای میرزا ملکم خانی که به عنوان یکی از روشنفکران مهم مشروطه است، زحمتی که میکشه اختلاس هم دور هم میکنه، او توانست سرمایه‌گذاران اروپایی را به امتیاز تأسیس یک قرعه کشی ملی و کازینو در ایران علاقمند کند. آقا همه اصلاحات دنیا گفته بیاید کازینو بزنید، ای بابا، بعد لاتاری بزنید، لاتاری. این وسطه من به شما امتیاز لاتاری و کازینو میدم، آقا یه پولی هم به من بدید. مثل این محمد هاشمی بود، کی بود رفته بود امتیاز نفت داده بود و کرسنت و اینا پول اوکی کرده بود. این بزرگوار روشنفکر ما زمانی که میره برای این بحثا صحبت بکنه، اون مسئله سیبیل خودش هم باید چرک کنن دیگه. این مسئله لو میره و تبدیل به یک رسوایی میشه. او توانست سرمایه‌گذاران اروپایی را به امتیاز تأسیس قرعه کشی ملی و کازینو علاقمند کند، در حالی که کاملا آگاه بود که امتیاز لغو می‌شود و تبعید و بی‌آبرو شد. بعد از اینکه اختلاس رو لو رفت، او به زودی، چون امتیاز کازینو با اون مسلمونا اوکی نبوده ها، اون علما و اینا میزنن میترکونن، تو میخوای کازینو واسه من بزنی؟ خب او به زودی یک کمپین ایدئولوژیک برای انتقام گرفتن از رهبران حکومت ایجاد کرد که آنها را به فساد متهم بکنند و برای ترویج ایده قانون اساسی رو اندازی کرد. حالا ایشون از همین زمان که اختلاس کرده، این آقای میرزا ملکم خان، منشأ اثرات خیلی خوبی میشه تو ایران. یعنی نشون میده که ما دوباره نم از 0 و 1 نگاه بکنیم. این میرزا ملکم خان فردی بود که میخواست فراموشخانه بزنه، ارزش‌های لیبرال و ملی رو بیاره، اصلاحات بکنه. اون وسط کار بشه خود حکومت چراغ سبز داد، گفت منم بازی اختلاس هم گفت بزنم. بعد که اختلاسش لو رفت و این اصلاحاتی هم که میخواست بکنه، مثلا میخواست کازینو بیاره و آخوندان ناراحت میشدن، انداختنش بیرون، رفت لندن. در لندن شروع میکنه دیگه، از اینجا دیگه کار بدی نمیکنه ایشون، فقط به نفع تغییرات مثبت در ایران، ولی کینه کرده که پادشاه و اینا رو بزنه، تو زیرابشون بزنه، کینه کرده. یعنی نشون میده که تو تاریخ ما نباید 0 و 1 نگاه بکنیم. اگر یه کسی واقعا، حالا به هر دلیلی اثر کینه میخواد یه کاری کنه به نفع مردم، استفاده کنیم. ایشون دیگه بر نمیگرده که بخواد تو ایران کاری بشه، ولی اونجا اثر کینه ای داره به حکومت میزنه، این به نفع جنبش میشه. نگاه کنید چیکار میکنه. خب میگه اون خشم میگیره از این که بی‌آبروش کردن و اینا، بعد انداختنش بیرون. شروع میکنه روزنامه‌ای به نام روزنامه قانون راه اندازی کرد که تا سال 1898 41 شماره از آن منتشر شد. این روزنامه در لندن چاپ و سپس به استانبول و از آنجا به ایران ارسال میشد و توسط دوستان فراموشخانه توزیع میشد. همون فراموشخانه بود که یه نهاد درست کرد وقتی ایران بود، مشاور شاه بود، شاه هم زد تو دهنش، تبعیدش کرد. اون فراموشخانه زیرزمینی میشه، اون ارتباطات رو داره دیگه. بعد که رفت لندن، خاصی اختلاس ریزی بکنه، قضیه لو رفت دیگه، خیلی قاطی میکنه، میگه منو بی‌آبرو کردید، حالتون رو میگیرم. بلند میشه تو لندن با اختیارات کامل دیگه، یعنی یه جورایی آزادی کامل، چون تو ایران خود سرکوبش میکنن و از طریق همون فراموشخانه هایی که در ایران داره،
این ایدئولوژی انقلابی صادر میکنه. بنابراین اگه فردا روز تو ایران انقلاب مشروطه شد، همچنین تعجب نکنید، کلی کار شده از سالها قبل. روزنامه قانون داده بیرون بچه از سال 1898، یعنی چیزی حدود 8 سال قبل از اتفاقات انقلاب مشروطه است. پس ملاحظه میکنید که این دایاسپورا یا ایرانیان خارج از کشور، هر انقلابی رو میخونیم آقا نقش بزرگی داره. اصلا ما یه انقلاب نیست نخونیم که اینا توش مهم باشه. بعد میای تو کلاپاس میگه تو دیگه ایران رفتی بیرون، خفه شو. کی حرف بزنه؟ داخل کشور چماقه، خارج کشور هم که خفه شن. و بفرمایید شما وزارت اطلاعاتی. ملاحظه میکنید یعنی تمام انقلابایی که من تا حالا خوندم، به خصوص در زمینه تأمین مالی از خارج کشور و دایاسپورا، یکی از مهمترین فاکتورها بوده. و همینطور قدرت‌های خارجی. کسایی که اینقدر نادانن میگن تو که رفتی خفه شو، در اگه واقعا میخوان براندازی کنن، حالا لگد به بخت خودشون میزنن، اثر نفهمی. در غیر این صورت هم کلا اصلا نوکرای رژیمه. اصلا چه معنی میده شما توی باطلاق یکی از بیرون ممکن دستت بگیره، بعد تو به این فوش میدی؟ این چیز عجیبیه دیگه. به هر حال این آقا با وجود اینکه یک اختلاس ریزی هم تو کارنامه‌اش داره، ولی از اینجا به سود جنبش داره عمل میکنه. ملاحظه بکنید این روزنامه در لندن چاپ و سپس به استانبول و از آنجا به ایران ارسال میشد و توسط دوستان او در فراموشخانه توزیع میشد که از آن پس در مجمع انسانیت گرد هم آمده بودند. اینا اون فراموشخانه رو اسمش رو عوض کردنش مجمع آدمیت. مجمع آدمیت اسمش بود، اسم اون نهادشون. روزنامه قانون تأثیر عظیمی در میان اصلاح طلبان داشت با وجود تناقضات ایدئولوژیکی شخص ملکم خان. برای آرام کردن مقاومت مذهبی در برابر اصلاحاتی که هدف آن پذیرش نهادهای دموکراتیک اروپایی بود، ملکم خان اصرار داشت که تمام این اصلاحات اصرار داشت که از قبل در قرآن آمده. ببین چقدر خنده داره. آقای ملکم خان میگه من میخوام ایران رو ببرم به سمت لیبرالیسم و ملیگرایی و اینا. آخوندها مخالفن. ملکم خان میگه رفقا آخوندها یه چیزی در گوشتون بگم. میگه بگو عمو جون، اصلا لیبرالیسم تو قرآن هست. ای بابا، وقتی شما مثلا میتونی پرتاب مثلا راکت چی به کره زحل رو پیدا بکنی، خب لیبرالیسم هم پیدا میشه تو قرآن. خیلی کتاب بزرگ و عجیبیه. بهشون گفته که چی؟ آقا این ایده های دموکراسی اینا اصلا ذاتش تو خود قرآن، اصلا خودشو ناراحت نکن. این تو روزنامه قانون فرمایش کرد. بعدها پس از ترور ناصرالدین شاه لحن روزنامه قانون ملایم‌تر شد و انتشار آن 2 سال بعد، هنگامی که ملکم دوباره به حلقه دیپلماتیک ایران بازگشت و به عنوان نماینده ایران در روم منصوب شد، متوقف شد. به به، اون رفیقش بود آقای سپهسالار که توی چیز دیده بودش، توی استانبول، که آقای چیز که تو استانبول سفیر بود ایشونو دید. این زمانی که توی ایران نخست وزیر میشه بهش میگه ملکم خان بابا ولش که اپوزیسیون بازیو، بلند شو بیا من سمت گرفتم، برو تو سفیر شو تو روم. اینا میگه روزنامه قانون تعطیل. روزنامه قانون هم کجا بوده؟ سفیر شدن برای بچه‌ها تو چیز روم. اینجوریه. یعنی نگاه میکنید تمام سیاست میشه منافع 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 و همش باید مراقب باشه که حتی نیروهایی که واقعا نیروهای در جهت آزادی هستن، اینا خودشون بدی نکنن، خودشون نلغزن، خودشون اختلاس نکنن، خودشون ساخت و پاخت با حکومت نکنن. یعنی خوندن تاریخ تمام راهکارها. دیدی مثلا یه سری مثلا ظریف دل بسته بودن، آقا ظریف که دیگه فاجعه است. اصلا این میرزا ملکم خان بریلیانه در برابر ظریف، طلای نابه. ظریف و اینا که دیگه واقعا اینقدر نکبتن که حالت به هم میخوره. تازه اینا که نیروهای آزادی خوابیدن، دیدی چیکار کرده؟ رفته توی مذاکره ها زحمت کشیده اختلاس کرده. رفتیم جلوتر، رفیق شده نخست وزیر کنسل کرده اون گفتمان انقلابی رو، تعطیل کرد روزنامه قانون رو. اینه سیاست، اینه. اینا رو دونستنش میشه درس جنبش انقلابی که واقعیت‌ها چجوری جلو میرن. به هیچ کس دل باخته نمیشی، به محض اینکه منافع افراد عوض بشه به آنی افراد عوض میشن، جوگیر نشیم و اینا. تأثیر انتشار روزنامه قانون نمونه‌ای از اهمیت فزاینده رسانه‌های مدرن در گسترش ایدئولوژی‌های انقلابی بود. ولی روزنامه قانون اثر خودشو گذاشت. درست شد؟ امیرکبیر پیش از برکناریش با ایجاد روزنامه وقایع اتفاقیه
از این قدرت قبلا آگاه شده بود، اما هر بار که دولت ایران از مطبوعات برای اثرگذاری بر افکار عمومی استفاده می‌کرد، تبعیدی‌هایی با ایجاد نشریات خود واکنش نشان می‌دادند. از زمان ورود دستگاه چاپ، ایران تنها دوره‌های کوتاهی از آزادی بیان را تجربه کرد که طی آن یک مطبوعات مخالف توانسته بود به طور آزادانه در کشور فعالیت بکند. در آن زمان آرزوی داشتن یک مطبوعات آزاد از این نوع توسط روزنامه‌هایی که در هند، کلکته و در امپراتوری عثمانی، استانبول و قاهره و در اروپا منتشر میشد حفظ میشد. یعنی فقط در بعضی کشورهای خاص بود که این مطبوعات آزاد رو، این آرزو رو بهش رسیده بودن. از اونجایی که روزنامه ملکم که در انگلستان منتشر میشد از آزادی زیادی برخوردار بود، به طور سیستماتیک و گاهی با شدت بیشتری نسبت به دیگران ایده هایی را در میان میگذاشت که همچنان از استانبول توسط روزنامه اختر منتشر میشدند. روزنامه‌هایی که خارج از کشور بودند به دلیل آزادی میتونستن ایده های انقلابی رو پمپ کنن داخل کشور. همینجوری هی مدام به ذهن مردم بخونن که آقا حقت اینه، تو غرب اینجوریه، شما باید این کارا رو بکنی، نهادسازی بکنه، فراموشخانه درست بکنه، با خارجی‌ها لابی کنه. این یک قدرت عظیمی بوده برای انقلاب مشروطه. بنابراین دیدی مثلا میان بهت میگه آقا راهکار براندازی چیه؟ میگه هیچ، راهکار نمیخواد. یه روز تو بلند میشی مردم میلیونی میان تو خیابون. اینقدر خوبه، خیلی خوبه. بعد نقش شما چیه؟ نقش نمیخواد عمو جون، من نقش باید داشته باشم؟ من هیچ دو بیانیه میدم خلاص. اینه. ببین شما هر انقلابی رو من مرور میکنم میبینی که تغذیه ایدئولوژیک، نهادسازی، تأمین مالی کار فکر شده است. انقلاب چیز واقعیه دیگه، یه چیز فیزیکی در میدانه. با این جلف بازی‌ها که انقلاب هیچ جای این دنیا انجام نشده. ملکم اظهار داشت که همه این اصلاحات قبلا این چقدر مسخره است. روحانیون با ملکم ها مخالفت میکنن، میگن لیبرال بازی واسه ما در میاری. ایشون پاسخ میده، میگه تمام لیبرال بازی‌ها تو قرآن هست. بله، سیاست برابر است با تاکتیک زدن. بعد خب گفتیم که ایشون منصوب میشه و میکشه پایین فیتیله رو به عنوان سفیر در روم. این روزنامه که از سالهای 1876 تا 1896 توسط مخالفان سکولار و ملیگرا منتشر میشد، به خوبی در میان دایاسپورای ایرانی و خود ایران خوانده میشد. تقریبا نیمی از نامه‌هایی که به دفتر روزنامه می آمد از تهران یا تبریز بود. بنابراین این روزنامه‌ها، روزنامه ستاره و روزنامه قانون، روزنامه ستاره که در عثمانی در استانبول منتشر میشد و روزنامه قانون که در لندن انگلستان منتشر میشد و توسط این عناصر لیبرال و ملی منتشر میشد، اینها در ایران به خوبی خونده میشد و از ایران هم به اونها نامه‌هایی میفرستادن در پاسخ به اونها. پس ملاحظه میکنید که اثر حالا اون زمان مشروطه که دیگه نسبت به الان خیلی داغون بوده، وضعیت اینقدر پیشرفته تکنولوژی پایین بوده. خب چرا الان از این وضع استفاده نشه؟ این سوالیه دیگه. چرا هم چیزی نباید استفاده بشه؟ هر انقلابی میخونیم همینه. اگرچه روزنامه باید با سانسور عثمانی مقابله میکنه. این روزنامه اختر رو میگه. یعنی عثمانی ها مثل لندن دست بازی رو نمیدادن، چیز میکردن، میگفتن که آقا حکومت اسلام عثمانی اینطوریه دیگه، پان اسلامیست، یعنی اسلام، همه حکومت های اسلامی بیایید با هم متحد شویم ولکن. یعنی اعتقاد داشتن به جهان وطنی اسلامی که همه ما، خمینی میگفت دیگه همه با هم متحد شوید و اینا انقلابو صادر میکنیم. عثمانی هم اینجوری بوده. این کسایی که روزنامه می نوشتن در استانبول باید سانسور میکردن. سکولار زیاد واسه من نشین وسط کار، میندازه میاد با یه دونه اردنگ بیرون. اینجا حکومت اسلامی خلیفه و اینا هستش. بنابراین کسایی که در عثمانی مطلب چاپ میکردن اینا باید خودشون سانسور میکردن. آقا حالا من این چیزی به ذهنم میاد، شما نگاه کن تو تاریخ، نیروی لیبرال ما، نیروی ملی ما، زمانی که با خارجی‌ها تو خلوت میشینه اختلاس میکنه. درست شد؟ روزنامه نگار جان برکف ما زمانی که میره در عثمانی خودشو سانسور میکنه. درست شد؟ حالا من اگه به مشروطه خواهم بگم عزیز جون، الان همه شدن خدنگ و نوکر خارجی، حقوق میگیرن، در استخدام خارجی هم. قربونت، به نظر اونا ما چه میگفتن؟ تو تاریخ میری میخونی طرف یه ملاقات کرده با خارجی‌ها گند زده، آدم محترمی بوده، آقای رفته اونجا اختلاس کرده. اون یکی آدم آزادیخواهی بوده، رفته تو استانبول به نفع سلطان عثمانی، به نفع اسلام قلم زده. بعد یه سری موجود بی شخصیت ما داریم که نوچه خارجیان تو
رسانه هاشون و کنشگری هاشون همه پول میگیرن از خارجی‌ها که زیست کثیف سیاسیشون رو داشته باشن، بعد میگن ماها مستقلیم، ما مستقلیم، ما مستقل. به نظرت اگه به خود این ملکم خان یا به اون یکی میگفتیم، به ما چی میگفتن؟ میگفتن برای بچه اختلاسی زدیم دیگه، حالا شما جدی نگیر. یا میگفتن ما پرفکتیم، میگفتن پرفکتیم دیگه. وقت ببین تاریخ به شما واقعیت رو میگه. سیاست جای پدرسوختگریه. وقتی اومدی تو تاریخ این حقیقت برهنه رو به تو میگه که اون روزنامه‌ای که در عثمانیه به نفع عثمانی قلم میزنه، سکولاریسم رو سانسور میکنه، خودش رو خفیف میکنه. پس بچه نشیم ما. یک روزنامه‌ای که مجموعه کثافتی مثل بی بی سی رو بفهمیم که به نفع منافع خودش، این یه روزی باید بفهمیم. این ملکم خان رفته اونجا اختلاس کرده. این دلقکایی که کلا اینا از رجال مملکتی بودن، مشاور شاه بود. این دلقکایی هیچی نداری که کلا مزد بگیر خارجیان، هیچی هم نیستن، اینو که دیگه اصلا ارزش سیاسی ندارن. کامپرومایز نیروی که اصلا به در سگ نمیخوره، ساده بگم. اینا رو بعد ببین وقتی میگه راهکار چیه، بعد نگاه میکنی 24 ساعت زیر منبر یک کثافت وابسته به خارجیه. خب معلومه که شما بیچاره میشی، منهدم میشی. خب تاریخ چی یاد گرفتی؟ خب دوباره به سرت میاد. الان شما تاریخ ایران رو الان از قاجار شروع میکنم میام جلو، تمام نگاه میکنی نیروهای وابسته به خارجی ایران رو به لجن خالص کشیدن. یعنی تاریخ ایران چیست؟ برابر است با خیانت ایرانی‌های وابسته به خارجی به اضافه اسلام. این کلش، این دوتا رو وردار میشه گلستان. همین دو عامل رو وردار، اسلام هست، کثافات وابسته به خارجی هست، ایران مساوی با گلستان. میشیم کوبه، پول نفت میاد دستمون، همه آزاد و خوشحال و از اینجور مسائل. اسلامو میذاری کنار کار، آشغالای وابسته به روسیه و بریتانیا و عثمانی رو میذاری کنار کار، میبینی اصلا همه چیز به لجن کشیده شد. بعد امروز جلو چشم ما طرف وابسته به نهادهای خارجیه، افتخارش اینه که من دنبال باسن فلان سناتور میدوام، عکس میگیره باش، این افتخارشه. خب بعد این ملت آگاهه؟ آقا ما از تاریخمون چی یاد گرفتیم؟ ما اصلا نمیفهمم چی یاد گرفتیم. ما اینو یاد گرفتیم که نفت فروش منطقه عربستان برامون رسانه زده، اینو یاد گرفتیم. بعد اینجا مثلا من براتون میخونم که اون روزنامه‌ای که توی عثمانی بود به نفع عثمانی‌ها قلم زد، اینو یاد نمیگیری. من چندین اتاق داشتم در مورد اثر مخرب وابستگی به خارجی، ولی خب کسی گوش نمیده، براشون مهم نیست، چون کسی نمیخواد کار خاصی کنه. میگه ما که حالش نداریم خودمون کاری کنیم، عربستان نفت فروخته، رسانه زده، همونو پیچشو واکن ببینیم چه میگن. این واقعیته، کسی نمیخواد کار خاصی، حتی حالشون ندارن خودشون تو شبکه‌های اجتماعی فعالیت کنن. میگه دیگران میکنن اشکال نداره، در حالی که تاریخ رو میخونی میبینی اشکال خالصه، فاجعه است هم چیزی. به هر حال میگه روزنامه‌ای که در عثمانی بود سانسور میکرد و به نفع اسلام قلم میزد و البته کارهای دیگه هم میکرد، ولی خب یه مقداری چون در اونجا بود به نفع اسلام کار میکرد. اولا آنها تمدن غرب را ستودن، یعنی همین روزنامه‌ها، و توضیح دادن که این تمدن بر اصول علمی و فناوری استوار است و موتور اساسی شبه جادویی درست میکند و آن پیشرفت اجتماعی و آموزش همگانی است. اینها دشمن واقعی تنبلی تاریخی و بیمارگونه ما هستند که ایران را فلج کرده است. این روشنفکرایی که رفته بودن تو اروپا، فرانسه، انگلستان، جاهای دیگه، گفتن بابا دست از این اسلام و استبداد بردارید، اصلا جادو کردن اینا. شما تو کثافت و بیماری و قحطی و همدیگر دارید میخورید، بعد ابریشم صادر میکنید به ایران، لباسای ابریشم میپوشن. میدونید چرا؟ چون اینا حماقت گذاشتن کنار. حتی این روزنامه ها مدام این آرمان شهر رو به اینا میگفتن این همچین آرمان شهری واقعیه ها. دوما آنها خود را به عنوان مدافعان میراث ایرانی باستان مطرح میکردن، یعنی میگفتن اون فشار هویتی، بابا ما که از این غربیام جلوتر بودیم، آخه بر ما را چه شده است؟ به قولی ما چه غلطی میکنیم؟ 4 تا آخوند دوزاری اونجا هستن، یه پادشاه وابسته به روسیه اونجا هست، این وضعیت شرم نمیکنیم؟ گفتن ما اصلا تو خودمون آقای دنیا بودیم. بعد رفتن سراغ ادب و زبان فارسی، یه مقدار کارهای فرهنگی کردن. یکی از موضوعات مهم در میان روشنفکران ایرانی آن زمان که توسط روزنامه اختر نیز مورد تاکید قرار گرفت نیاز به اصلاح زبان بود. از این کارهای ادبی شروع کردن، این همش هم سیاسی نبود.